तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा الو، چطوری خواهر؟ من خوبم. تو چطوری؟ خوبم. انگار رفتی اونجا فراموشمون کردی. یه زنگم نزدی؟ نه اینطوری نیست کریم. آخه بعد از مدت‌ها پسرم رو دیدم، برای همین همه چی یادم رفت. خیر خواهر، کاری که به خاطرش رفتی و یادت نره. چی شده خواهر؟ چرا ساکت شدی؟ رفتی اونجا تصمیمت عوض نشده باشه؟ آخه کریم، موضوع اینه که خواهر لطفاً دل منو نشکن. من میدونم شاروخ فکر میکنه سبا دیوونه است. اگه عادی بود حتما باهاش ازدواج میکرد. اینطوری نیست کریم. سبا خیلی برای شاهرخ عزیزه. اما خواهر رازیش کن، یه جوری بهش بفهمون، وگرنه دخترم واقعا دیوونه میشه. خواهر ببین خواهر، کل زندگیم هیچی ازت نخواستم، اما امروز برای زندگی دخترم دارم گدایی میکنم. شاروخ فقط تو رو قبول داره، حرفتو زمین نمیندازه. لطفاً یه جوری راضیش کن. لطفاً خواهر، لطفاً. मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा जी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा जी तो की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू यो जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों تا خوبی؟ فاضل؟ بله آقا. این پادریه کی انداخته اینجا؟ آقا میدونی الان خانم داشت میافتاد؟ ببخشید آقا، به خاطر بارونه. دیگه تو خونه از این چیزا که آدم روش لیز میخوره نبینم.
ببخشید آقا. آتبر اشتر، اینو بگیر. بریم. چی داره اذیتت میکنه شاروخ؟ هیچ وقت ندیدم اینطوری سر خدمتکارا داد بزنی. وضع حمل زایا خیلی سخته. خیلی ضعیف شده. وضعم درست نمیخوره. فقط استرس داره. دیگه وقتش ازدواج کنی. مامان الان شرایط زویا طوری نیست که. من دارم از تو حرف میزنم شاهرخ، نه از زویا. اون هیچ ربطی به این موضوع نداره. چی دارید میگید مامان؟ شما خوب میدونید من زویا رو دوست اون دارم. تو رو دوست نداره. اون باهات ازدواج نمیکنه. تو دلش هیچ جایی برای تو نیست پسرم. چرا داری خودتو گول میزنی؟ باشه تو کمکش کردی، تو خونت بهش پناه دادی، اما اینکه مراقب غذاش هستی، میبریش پیش دکتر، اینا وظیفه تو نیست. تو شوهرش نیستی. به خاطر زویا خودتو یادت رفته. اما من نمیتونم اینجوری ببینمت. ولی اینو میدونم که برات بهتره ازدواج کنی. مامان من دارم میرم. به حرفم فکر کردی؟ این اینجا بشینید. حالا شما بگید چی در اذیتتون میکنه؟ علاقه من به زویا یا علاقه نداشتن اون به من؟ شاهرخ، من میخوام خیلی زود ازدواج کنی. مامان وقتی میدونید من زویا رو دوست دارم پس با اونم عروسی میکنم. اینقدر عجله برای چیه؟ تو نیازی به زویا نداری. یاد شوهرش براش کافیه دیگه. یکی دیگه خیلی بهت نیاز داره پسرم. دارید کیو میگید مامان؟ صبا. پسرم با صبا ازدواج کن. چی؟ ازدواج با صبا؟ چطوری با صبا ازدواج کنم؟ یعنی چی؟ پسرم برای خوب شدن صبا ازدواجش خیلی مهمه. اونم با آدمی که بتونه از ذهنش همه یه ترس و شو پاک کنه. این کار فقط از تو برمیاد. چی میگید مامان؟ این غیر ممکنه. سعی کن درک کنی شاروخ. آخه چه درکی؟ موضوع زندگی صباست. کریم خیلی بهت امید بسته. صبا مثل خواهر کوچیکمه، چطوری باهاش ازدواج کنم؟ شما هم شورشو در آوردی. معلوم نیست این از کجا به فکرتون اومده.
ادایی بگین کنسله. تو هیچ وقت حرف منو زمین ننداختی. ماما نمیتونم این حرفتون رو قبول کنم. نمیتونم با سبا ازدواج کنم. تو باید با سبا ازدواج کنی. من به کریم جواب مثبت دادم. به به، خرید چطور بود؟ خیلی خوب. ببین چطوره؟ حالا اینو ببین. خوبه. باورم نمیشه دارم خرید عروسی دخترمو میکنم. میترسیدم شاهرخ قبول نکنه. وای، اصلا فکر نمیکردم انقدر راحت قبول کنه. اما من به خواهرم حسابی اطمینان داشتم. خواهرم هیچ وقت نمیتونست مایوسم کنه. آره، حالا کار خاصی هم نکرده ها. وظیفش بود. کل عمرش این همه بهش لطف کرده بودی تو. داری هزینه خیلی زیادی برای این لطف میگیری. نه خیر، اینطوری هم نیست اصلا. دخترمون سبا خدای نکرده کج و کله که نیست. ماشاءالله خوشگله، کم سنه، بعد عروسی هم خیلی هم خوب میشه. شاهرخ دیگه چی میخواد آخه؟ باشه، این موضوع رو ولش کن. بگو با سبا حرف زدی؟ نه، هنوز حرف نزدم. یعنی نمیدونم، معلوم نیست واکنشش چی باشه اصلا. نکنه حسابی از خود بی خود بشه. منم از همین میترسم. اما بالاخره باید باش حرف زد نفیسه. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. وسایلتو جمع کردی؟ چرا اینقدر زود مامان؟ چند روز دیگه هم میشه رفت. این کار هرچه زودتر انجام بشه بهتر شاهرخ. حمله های سبا هر روز دارن بیشتر و بیشتر من میشن. آمادگی ندارم. من وقت میخوام که به خودم بفهمونم این حقیقت رو قبول کنه. برای قبول کردن حقیقت باید از رویا بیرون اومد شاهرخ. وگرنه روبرو شدن با حقیقت خیلی مشکل میشه. حرف مهمی یا میخواین به هم بگین؟ آره خب درست باید یه چند روزی برم لاهور.
با مامانم. تو میتونی اینجا باشی؟ یعنی اینکه مشکلی نداری که اینجا تنها بمونی؟ شما نگران نباشین. من باید کل زندگیمو تنها بگذرونم. بهش عادت میکنم. مراقب خودت باش. شاهرخ، انگار یکم ناراحتی. همه چی خوبه؟ سفر از رویا به حقیقت خیلی سخته. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू به به، آفرین خواهر. شما راه برگشت رو کلن یادت رفته. چقدر طول کشید. شاهرخ، تو خیلی اونجا نموندی؟ ها؟ صبا هر روز به یادت بود. شاهرخ سلام دایی. چطورین؟ الحمدلله خیلی خوبم. نمیدونم چطوری ازت تشکر کنم. خیلی سر داییت منت گذاشتی. آخه دایی، این چه حرفاییه میزنی کریم؟ منت دیگه کجا بود؟ چندین سال مثل پسرت بزرگش کردی. پسر باید هوای باباشو داشته باشه دیگه. پسر سر باباش منت نمیذاره که، وظیفه‌شو ادا میکنه. مگه نه پسرم؟ راست نمیگم؟ چی شده؟ چرا ایستاده باهاش صحبت میکنی؟ بذار بشینه. بشین پسرم. خواهش میکنم بشین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چطوری صبا؟ داداش شاهرخ، داداش شاهرخ، کجا رفته بودی؟ دلم برات تنگ شده بود. میدونی وقتی اینجا نیستی من خیلی میترسم. چرا انقدر طول کشید برگردی؟ برای چی میترسی؟ همه که اینجا پیشتن. دایی، زندایی، مامان. بشین. اما تو که نبودی. ببین اگه دوباره برگرده کی نجاتم میده؟ اینطوری نمیشه. هیچ وقت نمیاد اینجا. دیگه نباید بترسی. خواب باشه، الان نباید بترسم چون دیگه تو اومدی. برای همین نمیذارم هیچ جایی بری. الان دیگه پیشت میمونم. نمیذارم جایی بری. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा یه بچه کوچولو بیشتر از تو غذا میخوره. داری با کی لج میکنی اینقدر کم میخوری؟ اصلا دلم نمیخواد. بعضی وقتا دلت هم نخواد باید خیلی کارا بکنی. خیلی به دلت گوش نده، دیوونت میکنه. یکم برات بریزم. نه لطفاً، نمیتونم بخورم، نذارید. آفرین، بخور. باید همه اینا رو تموم کنی. تو زود باش، دسترم داره میاد. شروع کن. समझिया समझिया
दिल दिया गलियां सुलझियां मेरिया बाबा आजा तेरिया खुशबू लब दिया मेरिया सा چی؟ عروسی من؟ آره دخترم، همه دخترها عروسی میکنن. تو هم که بچه یکی یه دونمونی. خیلی برای عروسیت آرزو داری مادر. نه مامان، من عروسی نمی کنم. ببین صبا، دختر نمیتونه همیشه خونه یه مامان باباش بمونه. یه روز بالاخره باید بره از اینجا. اما مامان، من نمیخوام عروسی کنم. من میترسم مامان. عزیزم، همه چی درست میشه. یه بار عروسی کنی همه یه دردا و ترسات تموم میشن دخترم. نه مامان، شما متوجه نیستین. من نمیتونم عروسی کنم. من عروسی نمی کنم. من نمیخوام. اما دخترم چرا آخه؟ چون من از مردا وحشت دارم مامان. از نگاهشون میترسم. نفسم میگیره. نفسم بند میاد. مامان شما نمیفهمین. من نمیخوام عروسی کنم. نمیخوام. جان باش، تو از شاهرخ که نمیترسی نه؟ داداش شاهرخ؟ ما میخوایم بدیمت به شاهرخ دخترم. این درست نیست. ما میتونیم یه پسر دیگه واسه صبا پیدا کنیم. اون نمیتونه به کسی دیگه اینقدر اعتماد کنه. اون فقط به تو اعتماد داره شاهرخ. برای دختر من هیچ کس نمیتونه همسری بهتر از تو باشه. عروسی من با داداش شاهرخ؟ چطوری مامان؟ اون داداش بزرگم. دایی چرا شما حرفمو نمیفهمی؟ من نمیتونم با صبا ازدواج کنم. من همیشه اونو مثل خواهر کوچیکم دیدم. شما دوتا خواهر برادر تنی نیستین. شاهرخ پسر عمه توه، باهات فامیله. شما دوتا میتونین عروسی کنین دخترم. عروسی من با داداش شاهرخ؟ نه، دلم راضی نمیشه. این ممکن نیست. ممکن نیست. اینطوری نگو پسرم. تو امید آخر من هستی. من به تو نگم به کی بگم؟ من بهت التماس میکنم. دایی بذار دستتو آخه این ببوسم. چه کاریه میکنید لطفاً دایی؟ زندگی دخترم دست تو شاهرخ. از تیمور شدنش نجاتش بده. با صبا ازدواج کن. با صبا ازدواج کن شاهرخ. چرا حرف منو نمیفهمین؟ میگم عروسی نمی کنم یعنی نمی کنم. جانم باشه عزیزم، ما که زورت نمی کنیم عزیزم. جونم نمیخواد ناراحت بشی. باشه گوش کن قربونت ببین چی برم. میگم. من عروسی نمی کنم مامان. نه الان، نه هیچ وقت دیگه. این حرفو نمیزنین. این وصلت چطوری میشه؟ زویه چی؟ اونو چطوری از دلم بیرون کنم؟ دست خودم نیست مامان. پس چه کار میکنی شاهرخ؟ صبا رو ول میکنی؟ همون دختری که واسه یه زندگی نرمال و بدون ترس بهت نیاز داره؟ به خاطر دختری که
هیچ نیازی بهت نداره. اما مامان شما میتونید زویا برای من کیه؟ سبا چی؟ کمک به سبا وظیفت نیست. آدمی که کل زندگیش مثل پسرش بزرگت کرده، اون بهت نیاز داره، بعد رو تو برمیگردونی؟ یه طرف عشقمه، یه طرف وظیفه. نمیدونم چی کار کنم. این تصمیمو تو باید بگیری شاروخ. اما قبل از هر تصمیمی یه چیزی یادت باشه. داییت برات خیلی کارا کرده، به خاطر اونه که امروز تو این جایگاهی. مامان چطوری بهتون بگم؟ آخه ازدواج اینطوری نمیشه. من میتونم جای برادر مراقب سبا باشم، اما به عنوان شوهر نمیتونم کاری کنم. باشه، بهش فکر کن. سلام. گوشی بده زویا شاهرخم. چشم آقا. آقا خانم میگن بهتون بگم که دارن میخوابن. سمجھیا سمجھیا دل دیا گلیاں سمجھیا میریا بابا آجا تیریا خشبوان لب دیا میریا سارا زویا تو هیچ راهی برام نذاشتی. سبا سر صبحانه نمیاد؟ شاهرخ از وقتی که تو رفتی اون همش تو اتاقش نشسته، نه جایی میاد نه جایی میره، حتی 2 دقیقه نمیاد بیرون که بخواد پیشمون بشینه. اما از وقتی تو اومدی دیدم دخترم بعد از مدتها داره میخنده. من میرم میارمش. سبا اومدی، داشتم میومدم صدات کنم. بیا صبحونه بخوریم. شما 2 خواهر برادر تنین نیستی. شاهرخ پسر عمه توه، باهات فامیله. شما 2 میتونین عروسی کنین دخترم. چی شد؟ بیا بشین. سبا به این راحتی ها نمیبخشمت. معلوم نیست چه نقشه هایی برات کشیده. امروز کجا میخواین برین عزیزم؟ هیچ جا.
چرا دخترم؟ تو از کی منتظر بودی شاهرخ بیاد؟ آره اما الان نمیخوام جایی برم. چرا دخترم؟ من که گفتم نمیخوام جایی برم، یعنی نمیخوام جایی برم. صبا ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خب یه چیزی بگو دیگه صبا. گیر دادی به این موضوع؟ چند بار بهتون بگم من با هیچ کس ازدواج نمی کنم، با داداش شاهرخ که اصلاً. دخترم اگه میخوای همه زندگیت پیشت باشه باید فکراتو بکنی. که چی؟ معنیش این نیست که داداش شاهرخ با هم عروسی کنه. اون همینطوری هم میتونه پیشم باشه. اون اینطوری نمیتونه همه زندگیش با تو باشه دخترم. ببین چی میگم، اگه فردا شاهرخ عروسی کنه زنش خوشش نمیاد که اون با تو وقت بگذرونه ها. برای همین شاهرخ کل عمرت ازت دور میشه. نه داداش شاهرخ اینطوری نیست، اون اینطوری نیست. جانم دخترم الان اینطوری نیست. از کجا معلوم که بعدن که زن گرفت عوض نشه ها؟ جانم عزیزم، هیچ زنی خوشش نمیاد که شوهرش بخواد با یه زن دیگه وقت بگذرونه. اونطوری شاید اصلا شاهرخ باهات حرفم نزنه. اگه میخوای شاهرخ همیشه پیشت بمونه، باهات باشه، کنارت باشه، فقط یه راه وجود داره، اونم عروسی تو و شاهرخه. عروسی؟ این و این علنگوها چه خوشگلن عزیزم. ماشاءالله ماشاءالله. دخترم چقدر خوشگل شده عزیزم. ببینم شماها حاضر شدین؟ آخر ببین چقدر دخترم خوشگل شده، عین ماه شده دخترم. ماشاءالله خیلی خوشگل شده. ماشاءالله ماشاءالله. جونم چشم بد دور. خوشگل شدم. آره خوشگل شدم. دخترم نه سبا خوشگل نشدم. سبا چی کار میکنی؟ سبا نه خوشگل سبا نشدم. داری چی کار میکنی دخترم؟ سبا اینا رو نمیخوام. خوشگل نشدم. خوشگل نشدم. من اینا رو نمیخوام. من نمیخوام کسی رو ببینم. نمیخوام کسی رو ببینم. خوشگل نشدم. بقیه ببینم که من خوشگل نشدم. نمیخوام. نمیخوام هیچی نمیخوام. نمیخوام خوشگل نشدم. آروم باش عزیزم. آفرین خوشگلم. آفرین کنم.
دستتو بذار قربونت برم. انگشتر رو دستت کنی. دستتو بده انگشتر رو دستت کنه مادر. سبا جان. دستتو بذار قربونت برم. سلام دخترم. سبا جان عزیزم. سلام دخترم. چرا دستمو گرفتی؟ چطور خوشت نمیاد؟ نه، دستمو ول کن. سبا دستمو ول کن. دستمو ول کن. داری منو کجا میبری؟ کجا داریم میریم؟ داریم میریم خونه سبا. نه، داری منو یه جای دیگه میبری. برای چی ببرمت یه جای دیگه؟ سبا چی شده؟ سبا دستمو ول کن. سبا ماشینو نگه دار. باید برم خونه. سبا داری چی کار میکنی؟ سبا لطفا آروم باش. ماشینو نگه دار. ماشینو نگه دار. سبا. این منو میدزده. کمک. سبا لطفا. نگه دار. سبا خیلی داری اذیت میکنی. ماشینو نگه دار. سبا لطفا. سبا لطفا سبا. دست داریم کجا میریم؟ برم کجا داری میری؟ तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.